دوستای عزیز، خوش آمدید به چینل AFG Learner. آرزو دارم همگیتان جور، صحتمند، سرحال باشید. در این پلیلیست ما میخواهیم برای شما مثالهای از C++ را کار نمایید. امیدوار هستم از این ویدیوهای استفاده خوبی صورت گیرد تا برای شما کمک نماید. تشکر از حمایت و همچنان چینل ما را همراهتان سابسکرایب و ویدیوهای ما را لایک نماید. خب دوستای عزیز، خوش آمدید. میخواهیم برای شما امروز برنامه را کار کنم در C++ که در آن ما سرچینگ را انجام دهیم. مثلا یک سرچ انجن بسیار خرد را توسط اری می سازیم و در آن ایندکس های اری را پیدا می نماییم. پس با ما باشید. شارتکات سورس فایل یا نیو فایل کنترلینگ برای خود مشتمل هاش include stream میخوایم از جنس INT بگیریم. وریبل میگیریم که از یوزر قیمت دریافت کنیم. دوم یک عدد میگیریم که در آن سرچ انجام بدیم به نام سرچ. سوم هم اری را انتخاب میکنیم که ساده پیش بره، آسان بره. قیمتا را وضع کردیم. در اینجا دیگه هم بخاطر این بود یک وریبل انشاءالله میکنیم به نام برای یوزر مشترک در حلقه لوپ اجرا میکنیم. اینجا آیا برش مشخص کردیم تا یا تعریف کردیم به خاطر لوپ. همیشه اری از صفر شروع می شود با آی کوچک مساوی تا لنت اری پیش برود تا 100. آی پلاس پلاس یعنی آی از صفر شروع تا 100 پیش برود. خب در اینجا می گیریم اف اگر اری آی دقیقا مساوی شود با نم، پس در این حالت چلسی 11